آقا اسمش آرشه. مثل بسیاری از افراد دیگه آرش عاشق اینه که گیم بازی کنه یا شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و یوتیوب رو بی هدف بالا پایین کنه. دوست داره آخر هفته رو بره دوره همی با دوستاش و شاید توی این دوره همی ها هم کارایی مثل کشیدن سیگار و نوشیدن الکل هم انجام بده. ولی این آقا آرش اهداف خوبی هم تو زندگیش داره. اون دوست داره آدم موفق و پولداری بشه و میخواد بیزینس خودش رو راه بندازه. آرش آدم احمقی نیست. اون میدونه که این عادتهای بدی که داره تأثیرات و نتایج منفی برای اون داره. اما چرا آخر هفته ها بازم فعالیت‌هایی رو انجام میده که با اهدافش همسو نیستن؟ چرا با وجود همه اینها آرش بازم گیم بازی میکنه و دور همیای خودش رو ادامه میده؟ از نظر منطقی اون باید از این عادت‌های بد دوری کنه، اما چرا تسلیم خواسته‌های خودش میشه؟ یکی از دلایلش اینه که ما انسان‌ها برای به تأخیر انداختن رضایت به وجود نیومدیم، بلکه ما تکامل پیدا کردیم تا کارهایی رو که در لحظه بیشترین سود رو برای ما دارن در اولویت قرار بدیم. اجداد ما بیشتر وقت خودشون رو صرف مقابله با تهدیدات مختلف می‌کردن، مثل پیدا کردن سرپناه و تامین وعده غذایی بعدی. خب این کار کاملا منطقیه که ما برای چیزهای ارزش قائل باشیم که فوراً به نفع ما باشن. اتفاقایی که به صورت بالقوه و در آینده میتونن اتفاق بیفتن کمتر نگران کننده هستن. بنابراین وقتی اجداد ما غذا پیدا میکردن بلافاصله اون رو میخوردن و صبر نمیکردن یا اینکه بگم من رژیم دارم فردا میخورمش. این کار از نظر بقا و زنده موندن هیچ معنایی نداشت، چون برای انسان‌های اولیه فردا تضمین نشده بود. اما در جامعه مدرن امروزی ما قضیه متفاوته. ولی قبل از اینکه به این موضوع بپردازیم لطفاً ویدیو رو لایک کنید که ادامه بدیم. در جامعه مدرن امروزی ما مجبور نیستیم ساعت‌ها رو صرف جستجوی غذا یا فرار از دست شکارچی‌ها بکنیم، ولی به جاش امروز ما در محیطی زندگی می‌کنیم که پاداش‌های تأخیری به ما میده. ما تو دنیای امروزی اقدامات و کارهایی رو انجام میدیم که دستمزد و پاداش اون رو بعداً دریافت می‌کنیم. مثلا کل ماه رو کار می‌کنیم و آخر ماه حقوق می‌گیریم، یا ورزش می‌کنیم ولی ممکنه اثراتش رو بعد از چندین ماه ببینیم. اما با وجود اینکه در دنیای مدرن پاداش به تعویق افتاده، طبیعت انسان به همون شکل قبل خودش باقی مونده. مغز ما هنوز به دنبال فعالیت‌هایی هست که به جای پاداش تأخیری پاداش و رضایت فوری به ما بده، و چیزی که در مورد عادات بد وجود داره اینه که پاداش برای اونها آنی هست، در حالی که عواقب بد اون تأخیریه. سیگار کشیدن و مصرف الکل ممکنه تا 10 سال دیگه هم ما رو نکشه، اما در حال حاضر احساس خوبی به ما میده. گیم بازی کردن و استفاده از شبکه‌های اجتماعی ممکنه وقت زیادی رو از ما بگیره، اما بلافاصله و آنی باعث رضایت و شادی ما میشه. برای مغز ما پاداشی که در حال حاضر قطعی است ارزش بیشتری رو نسبت به پاداشی داره که صرفاً یک احتمال آینده است، در حالی که عادتهای بد ما در لحظه فعلی ممکنه مخرب به نظر برسن، اما از نظر مغز ما شاید هم قرار نیست اینجوری باشن. ما عادتهای بد رو انجام میدیم چون میل به انجام اونها داریم و همه افراد هم این میل رو دارن و انجامش میدن. با این حال تمایل به کشیدن سیگار، چرخیدن تو اینستاگرام یا گیم بازی کردن چیزی نیست که به صورت خاص مغز ما در اون جهت تکامل پیدا کرده باشه. این تمایلات فقط انعکاسی از یک انگیزه پایه‌ای تر هستن، یعنی در سطح عمیق‌تر افراد سیگار میکشن چون میخوان استرس و اضطرابشون رو کمتر کنن. اونها از شبکه‌های اجتماعی برای جلب پذیرش و تایید اجتماعی استفاده میکنن و برای آرامش یا برقراری ارتباط با دیگران ویدیو گیم بازی میکنن. به عبارت دیگه عادات ما چه خوب و چه بد تنها راه حل‌های امروزی برای خواسته‌های باستانی ما هستن. ما این فعالیت‌ها رو انجام میدیم چون این فعالیت‌ها به نوعی مزایایی رو برای ما ارائه میدن، مثل کاهش استرس و پذیرش اجتماعی. در غیر این صورت ما اونها رو انجام نمیدادیم. سیگار کشیدن ممکنه استرس ما رو در لحظه کاهش بده، اما به سلامت ما آسیب میرسونه. رسانه‌های اجتماعی ممکنه به ما کمک کنن که با دیگران ارتباط برقرار کنیم، اما استفاده زیاد از اونها میتونه تمرکز ما رو کاهش بده. بازی‌های ویدیویی میتونن آرامش بخش باشن، اما معمولاً وقت زیادی رو از ما تلف میکنن. اما از اونجایی که این پیامدها در آینده بسیار دور اتفاق میفتن، حذف عادت‌های بد رو بسیار دشوارتر میکنن و از اونجایی که این فعالیت‌ها مزایایی رو برای ما دارن، نمیشه انتظار داشت که به سادگی اونها رو کنار بگذاریم. به همین دلیله که توصیه‌های ساده‌ای مثل فقط این عادت رو کنار بذار کارساز نیست.
عادات فعلی شما لزوما بهترین راه برای حل مشکلاتی که با اونها روبرو هستید نیستن. اونا فقط روش‌هایی هستن که شما یاد گرفتید از اونها استفاده کنید. از این گذشته راه حل‌های مختلفی برای حل مشکل وجود داره. یه نفر ممکنه استرسش رو با سیگار کشیدن کاهش بده، یه نفر دیگه با دویدن یا ورزش توی باشگاه. تمایل همونه ولی راه حل متفاوت و بسیار بهتره و این یکی از بهترین راه‌ها برای ترک عادت‌های بد هست، یعنی جایگزین کردن عادت‌های بد با عادت‌های بهتر. خب اول باید تشخیص بدید که عادت‌های بد شما چه حسی رو در شما برآورده میکنه. آیا استرس شما رو کاهش میده؟ آیا خستگی شما رو از بین میبره؟ در بیشتر مواقع این کار راحت نیست و احتمالاً نیاز به فکر کردن زیادی داره. اما وقتی که بدونید عادت شما چه فایده‌ای برای شما داره، میتونید دنبال جایگزین بهتری برای اون باشید. اینجوری بود که آقا آرش مسیر جدید خودش رو شروع کرد. اول آرش اومد تمام عادت‌هایی رو که میدونست مانع رسیدنش به اهدافش هستن رو یادداشت کرد. در مورد آرش بازی‌های ویدیویی، چرخیدن تو شبکه‌های اجتماعی، سیگار کشیدن و مصرف الکل در آخر هفته‌ها عادت‌های بدش بودن. بعد آرش به این فکر کرد که چه چیزی باعث ایجاد این عادت‌های بد در اون شدن. آرش متوجه شد که هر موقع استرس داره گیم بازی میکنه یا موقعی که حوصله‌اش سر میره تو شبکه‌های اجتماعی میچرخه و یا دلیل اینکه آخر هفته‌ها مهمونی و دور همی میره اینه که راه ارتباطی اون با افراد دیگه هست. آرش پس از مدتی کنکاش جایگزین‌های مناسبی رو برای این عادت‌ها پیدا کرد. اون فکر کرد که ورزش میتونه جایگزین بهتری برای کاهش استرسش باشه و کتاب و مقاله خوندن میتونه جایگزین بهتری برای رفع بی‌حوصلگیش باشه. و در نهایت اون تصمیم گرفت وقتی با دوستاش میره بیرون فقط به یک ناهار یا یک فنجون قهوه اکتفا کنه تا همچنان بتونه روابطش رو با دوستاش حفظ کنه. آرش هنوزم همون تمایلات قبلی رو داشت. اون فقط عادت‌هاش رو با جایگزین‌های بهتری عوض کرده بود که با اهدافش همسو بودن. اما اینجا یه سری نکته‌هایی وجود داره که باید حتما در نظر بگیرید. برای اینکه این نکته‌ها رو بدونید تا آخر ویدیو همراه من باشید. در حالی که تغییر عادت‌ها ممکنه خیلی ساده به نظر برسه ولی اینجوری هم نیست و یه سری موانع دیگه هم وجود داره که آرش باید به اونها غلبه میکرد. چون عادت‌های بد آرش خودکار بودن، آرش گاهی اوقات این عادت‌ها رو به صورت ناخودآگاه انجام میداد، حتی با اینکه براشون جایگزین در نظر گرفته بود. به همین دلیل بود که آرش شروع کرد به بهینه‌سازی محیطش، یعنی کاری کرد که انجام عادت‌های بد رو برای خودش سخت کنه و در عین حال انجام عادت‌های خوب رو آسون کنه، چون که محیط ما تأثیر زیادی رو رفتار ما داره. کنسول بازی آرش همیشه دم دستش بود و به راحتی قابل دسترسی بود. بنابراین آرش اومد بازی‌های نصب شده خودش رو حذف کرد، کنسولش رو به همراه بقیه ضمائمش از برق جدا کرد و اون رو تو کمد گذاشت. حالا اومد ساک ورزشیش رو آماده کرد و دم دست گذاشت. شاید فکر کنید این کار عملی نیست، چون آرش همیشه میتونه کنسول خودش رو از کمد در بیاره، دوباره وصلش کنه، بازی رو دوباره نصب کنه که این کار نهایت فقط 5 دقیقه طول میکشه. اما برای گیم بازی کردن باید آرش از این مانع که برای خودش درست کرده بود عبور میکرد. به جای اینکه به طور خودکار دسته بازی رو بگیره و مثل همیشه شروع به بازی کنه، این مانع اضافی بهش اجازه میداد که در رفتار خودش تجدید نظر کنه و از اونجایی که ساک ورزشیش از قبل آماده بود، تصمیمش برای رفتن به باشگاه بسیار آسان‌تر میشد، چون دیگه مجبور نبود دنبال لباسای باشگاهش بگرده یا ساکش رو آماده کنه. آرش با عادت چرخیدن تو شبکه‌های اجتماعی هم همین کارو کرد. اون نمیتونست گوشی خودش رو کنار بگذاره، چون برای کار بهش نیاز داشت. در عوض یه کار دیگه کرد که به نفعش باشه. آرش همه برنامه‌های مربوط به شبکه‌های اجتماعی رو حذف کرد. اونا رو با لینک‌های مربوط به مقالات جایگزین کرد و یک اپلیکیشن هم برای کتاب‌های دیجیتالی که می‌خواست بخونه دانلود کرد. خب قطعاً آرش همچنان میتونست هر وقت خواست دوباره این برنامه‌ها رو نصب کنه و واردش بشه. اما خب اینم یه مانع دیگه بود که انرژی بر و زمان بر بود و به آرش اجازه میداد تا در رفتار خودش تجدید نظر کنه. بنابراین اون گزینه آسان‌تری رو انتخاب می‌کرد که از قبل در انتظارش بود. آرش با دستکاری محیط اطرافش به نفع خودش شانس موفقیت خودش رو با تغییر عادت تا حد زیادی افزایش داد. شما هم میتونید این کار رو انجام بدید. مشکل دیگه‌ای که آرش با اون روبرو بود این بود که عادت‌های جدیدش هنوز براش رضایت بخش نبودن. بنابراین اون باید راهی پیدا می‌کرد تا خودش رو تشویق کنه که عادت‌های جدیدش رو ادامه بده. بنابراین آرش تصمیم گرفت از سیستم پاداش دوپامین برای ایجاد انگیزه در خودش استفاده کنه، یا به عبارت دیگه برای انجام عادت‌های جدید به خودش جایزه بده.
مثلا جایزه‌اش برای باشگاه رفتن یک شیک پروتئینی تمشک بود که خیلی بهش علاقه داشت. این جایزه باعث میشد که آرش واقعا از رفتن به باشگاه لذت ببره. اون نه تنها میل خودش رو برای کسب احساس خوب و کاهش استرس با ورزش کردن برطرف میکرد، بلکه یه پاداش هم برای خودش در نظر گرفته بود. اما چیز دیگه که با آرش کمک کرد تا عادتهای خودش رو لذت بخشتر کنه، پیگیری پیشرفتش بود. آرش یه تقویم بزرگ روی دیوارش چسبوند که همیشه میتونست اون رو ببینه. هر بار که آرش عادت جدیدش رو به جای عادت قبلی انجام میداد، اون روز یه علامت ضربدر روی تقویم میکشید. بعد از چند روز آرش روی تقویمش کلی علامت ضربدر داشت که با نگاه کردن بهشون انگیزه میگرفت و این انگیزه باعث میشد آرش همچنان به انجام عادتهای جدیدش ادامه بده. این کار یعنی پیگیری عادتهاش، مخصوصا تو روزایی که احساس ناراحتی میکرد، به آرش انگیزه و انرژی میداد. اون شاید تمام پیشرفت‌هایی رو که قبلا انجام داده بود فراموش میکرد، اما همین که به تقویمش نگاه میکرد و به صورت چشمی پیشرفتاشو میدید، دوباره انگیزه میگرفت. پیگیری پیشرفت‌ها یکی از بهترین راه‌ها برای ایجاد انگیزه هست. وقتی ببینیم که در حال حرکت رو به جلو هستیم، انگیزه بیشتری برای ادامه مسیر پیدا می‌کنیم. به علاوه این کار کمی رضایت فوری رو به هر فعالیتی اضافه می‌کنه، چون علامت‌گذاری روزانه روی تقویم خودش یه پاداشه. ترک عادت‌های بد به زمان و تلاش نیاز داره و مستلزم استقامته. بسیاری از افراد بارها سعی کردن این عادت‌های بد رو بشکنن و اغلب قبل از اینکه در نهایت بتونن کاری رو انجام بدن شکست خوردن. دلیلش اینه که هرچه مدت بیشتری اون عادت بد رو داشته باشیم، جایگزین کردن اون چالش برانگیزتره. بنابراین گاهی اوقات ممکنه فوراً موفق نشیم، اما این به این معنا نیست که نمیتونیم به نتایج دلخواهمون برسیم. آرش هم یک شبه تغییر نکرد. اون این کار رو به آرومی انجام داد و گاهی اوقات هم شکست خورد، اما اون چیزی که مهمه اینه که اون تو مسیر درستی گام برداشت و قرار داشت. پس اگر بار اول موفق نشدید، لطفاً خودتون رو سرکوب نکنید. در عوض دلیل عدم موفقیت خودتون رو پیدا کنید، از اون تجربه بگیرید و ازش استفاده کنید تا در آینده دچار اشتباه نشید. لطفاً دلایل عدم موفقیت خودتون رو در کنار گذاشتن عادت‌های بد در کامنت ها بنویسید تا شاید دوستاتون هم بتونن ازش استفاده کنن و یا راه حل هایی رو به شما بدن. در این ویدیو راجع به تغییر عادت‌ها صحبت کردیم، ولی اگر میخوای بدونی چطوری از سیستم دوپامین برای ایجاد عادت مثبت استفاده کنی، پس حتما این ویدیو رو ببین.